رفقا سلام، خیلی مخلصم، امیدوارم حالتون خوب باشه. میخوام صحبت کنم درباره سایبری ها. میخوام بازش کنم براتون، برای کسایی که اطلاع ندارن. البته یه مقدار بحث حالت سیاسی داره. اگه کسی علاقه نداره ادامه ویدیو رو نبینه که شاید حوصله سربر بشه. ببینید تمام دیکتاتوری ها، تمام حکومت های حالا دیکتاتور، مستبد، توتالیتر ارتش سایبری دارن. ارتش سایبری چی؟ جنگ سایبری چی؟ جنگ سایبری جنگیه که خلاصه میشه داخل فضای مجازی. هدفش چیه؟ جهت دهی فکری به عموم مردم. روش عملکردشون چیه؟ روش عملکرد اینه که سایبری ها مثل برگه های پاسور با چهره های مختلف، رنگ های مختلف، اما همه یه چیزن. اگه برشون گردونی، اگه نقاب رو برگردونی، همه یه چیز هستن، همه یه رنگ هستن، همه زیر مجموعه یه حکومت و نظام هستن. مثال میزنم که قابل فهمتر باشه. مثلا یه اکانت یه پسر ورزشکار رو در نظر بگیر، یه اکانت یه دختر هنرمند یا آدمای معمولی روزمره نویس، اینا رو در نظر بگیر. اکانت های معترض رو در نظر بگیر، اکانت های خیلی رادیکال، مخالفای خیلی رادیکال که اصلا کاملا مخالف نظام هستن، فقط انقلاب میخوان. خب هر کدوم از اینا مدل‌های مختلفی هستن دیگه، به اصطلاح خریدارای متفاوت خودشون رو دارن. خب اون پسر یه سری مشتری جذب میکنه، دختره یه سری مشتری جذب میکنه، اون اکانت رادیکال یه سری مشتری جذب میکنه. در زمان مناسب اینا شروع میکنن به عملیات رو به اصطلاح شروع میکنن، عملیات سایبریشون رو شروع میکنن. حالا این عملیات ها از دسته های مختلفی میتونه باشه. میتونه راه اندازی و پیشبرد یک جریان باشه. مثلا یک نظامی کشته میشه، اینا شروع میکنن به زبانهای مختلف و از زاویه دیدهای مختلف تسلیت میدن براش، یا مثلا تعریف میکنن ازش. یا جریانهای دیگه، مثلا یه هواپیمایی رو بهش شلیک میکنن، اینا شروع میکنن به زبانهای مختلف افکار عمومی رو جوری جهت میدن که انگار این خبر دروغه، دور از عقل، حتی اینجوری نشون میدن. کار دیگه ای که میکنن اینه که افراد مؤثر، فعالین مؤثر اجتماعی و سیاسی رو تخریب میکنن. روش های تخریبشون چیه؟ میتونن یه تهمتی بزنن و همه با همون تهمت رو پخش کنن. میتونن بخشی از نوشته اون فرد رو جدا کنن و منتشر کنن. میتونن بخشی از ویدیوی اون فرد رو جدا کنن و منتشر کنن. برای مثال من همین الان چیزی رو میگم که قابل جدا کردن باشه و بتونن ازش استفاده کنن برای تخریب من. برای مثال من به دروغ میگم من از آمریکا پول میگیرم. از جایی که دستم گذاشتم رو سینم، اگه کات کنی پخش کنی، این میشه ویدیویی که میتونن باهاش وجه من رو خراب کنن. اگه من یه متنی رو بنویسم، بخشی از اون رو جدا میکنن و بدون قبل و بعدش معنای متفاوتی پیدا میکنه و با انتشار اون وجه من رو خراب میکنن. تو تمام این سالها اینا کسایی که فعالیت میکردن، کسایی که وطن دوست بودن، برای مردمشون تلاش میکردن، بها میدادن، آدمای خیلی زیادی داشتیم، خیلی زیاد، من اسم نمیارم ولی خیلی زیادن، وجه اونا رو خراب کردن. چه سودی داره خراب کردن وجه این افراد؟ اینا حمایت مردمی خودشون رو از دست میدن. این فعالین مردمی در واقع اون قدرتشون رو، قدرت تاثیرگذاریشون رو در نتیجه تا حدی از دست خواهند داد. این باعث میشه که این فعال قدرتش رو از دست میده، این از دست میده، اینا از هم حتی دور میشن. ممکنه توی همون افراد هم کسی فریب این بازی رو بخوره، پیش میاد، قطعا ممکنه که پیش بیاد. ببخشید. خیلی خوب، معذرت میخوام. برای مثال این توییت رو نگاه کنید. بخشی از
توییت من رو جدا کرده و جوری نشون داده که انگار من کلا با هشتگ زدن مخالفم، در صورتی که من سالهاست خودم دارم اگه کسی رو دستگیر میکنن هشتگ میزنم براش، توییت میزنم براش، شاید هر روز، در صورتی که من قبل از اون یه متن بلندی نوشته بودم و در مورد خود همین سایبری ها صحبت کرده بودم و این ادامه اون متن بود. این یه نمونهشه فقط. اینا خلاصه نمیشن به ارتش سایبری. آدم های معمولی هم مثل من و شما جزء این افراد هستن. یعنی این ارتش سایبری آدم های معمولی رو هم میخره. چطور؟ من معترضم، میاد به من پیشنهاد پول میده، میگه بیا با ما همگام شو توی این مسیر، تو کار خودتو بکن، ما هم کاری با تو نداریم، ولی وقتی ما نیاز داریم مثلا ما رو باز نشر کن، توییت منو مثلا ریتوییت کن، مثلا فلان صحبتی که من میکنم از من حمایت کن و این مقدار پول ماهیانه ما به تو میدیم. نمونه بوده که پول دادن به کسی که حالا هنرش رو نمیخوام بگم، فعالیتش رو نمیخوام بگم، اومدن به آقای ایکس پول دادن، مثلا رپره، گفتن که بیا این مقدار پول ما به تو میدیم، حمایت میکنیم از کارت، تو یه موزیک ویدیوی خیلی خفن بزن و اعتراضتو بکن، ولی اینجا این رو هم تخریب کن، فلان شخص رو هم وقتی ما داریم تخریب میکنیم بیا کنار ما بایست و این رو هم تخریب کن. پس الان ارتش سایبری که ما باهاش روبرو هستیم فقط خلاصه نمیشن تو کسایی که مستقیما به اصطلاح مزد بگیر هستن، مستقیما مزد میگیرن، کسایی هستن که غیر مستقیم فعالیت میکنن، کسایی هستن که توی جناح اونا نیستن، کسایی هستن که فقط برای پولم نیست، برای اینکه خودشون به یه جایگاهی برسن، کمی اسم، به کمی شهرت، اونا هم همدست این سایبری ها میشن. دوره پول در آوردن از خون مردم ایران تموم شده، دوره باندبازی تموم شده. ما یک هدف مشترک داریم، من برای باند خودم نمی جنگم، اونی که داره برای باند خودش می جنگه توی تیم مردم ایران جا نمیگیره. دشمن من دوست من نیست. امروز اگه من فقط برای اسم توماد جنگیدم، من حذف میشم از تیم بچه های 98، بچه های 96، من حذف میشم از این تیم. هیچ کس هم نمیتونه جلوی این روند رو بگیره. امروز اگر برای باندت جنگیدی، قدرت جنگیدی، این اصلا ارتباطی به این فضایی که ما داخلش قرار گرفتیم نداره. اینجا کسی دنبال قدرت نیست، اینجا کسی ارزشی برای قدرت، برای پول، برای شهرت، اینجا ارزش نیستن اینا برای ما. اگر اینا برای تو ارزشن، اگر فقط میخوای دوستت، رهبرت، اگر اونی که فکر میکنه خیلی بزرگه، اگر تیمتون، اگر باندت، اگر برای پوله، اگر اونا رو میخوای بالا ببری، نه، تو هم همدست سایبری ها هستی. اگر برای باندت فقط داری مبارزه میکنی، تو هم همدست ظالم هستی. مرز وجود داره بین ما. این مرز هر روز شفافتر میشه، هر روز پرده ها میافتن، مشخص میشه کی کجا قرار گرفته، کی کجا ایستاده، کی با مردم ایستاده، کی بر علیه مردم. اگر با مردم نایستادی دیگه تفاوتی نداره کجا ایستادی، چه کنار ظالم، چه تو باندت و برای باندت. نه، تو کنار مردم نیستی. ما نیاز داریم به فهم مشترک، ما نیاز داریم به هدف مشترک. و چه هدفی مهمتر از مردم ایران؟ یه زمانی بود یکی گفت کسی که کلمه مردم رو زیاد استفاده میکنه، یکی از دوستای نزدیک من بود، میگفت اینایی که کلمه مردم رو زیاد استفاده میکنن دنبال قدرت میگردن. من امروز اگه بگم نه هم ولی یه لحظه یادم افتاد چیز جالبی بود، دیدم که خودم درگیر این ادبیات شدم، ولی لازمه که من اینجوری بگم. من نگم آخه کسی خب نیومده بگه، شاید هم به گوش من نرسیده. اگر تا امروز هم برای باندت فعالیت میکردی، امروز من دوستانه به تو پیشنهاد میکنم
بیا کنار مردم بیست، بگذر از اون پول، از اون مقام، جور دیگه به دست بیار، از اون شهرت یا هر چیزی که دنبالش هستی. باند تو ولشون. با باند بازی کسی به جایی نمیرسه. نه باند تو به جایی میرسه، نه باند رقیبت به جایی میرسه. نه هیچ کس به جایی نمیرسه. تو داری دشمنت رو قوی تر میکنی، تو داری دشمن مشترک رو قوی تر میکنی، با فاصله‌ای که آگاهانه یا بدون اینکه متوجه بشی ایجاد میکنی بین مردم. روی سخن من با اونی نیست که مستقیما داره پول میگیره از نظام، با اونیه که فریب خورده. تو میتونی برگردی، تو پتانسیلش رو داری. سایبریا هم که تکلیفشون مشخصه، دستهایی که رو شدن، آدمای کمهوشی که یه الگوریتم تکراری رو همیشه پیش میبرن، تکرار میکنن و دوباره یه چرخ است، هر بار یه نفر رو به یه شکل سعی میکنن تخریب کنن. گذشت دورش تموم شده. من افسوس میخورم به حال اون نظامی که پول میریزه به پای شما کمهوش ها. خیلی خوب، وقتتون هم گرفتم بچه ها، خودیا دمتون گرمه. امیدوارم که هممون این رو بدونیم، موقعیت سخته، باید باهوش باشیم. این فکر کردن خیلی مهمه. کاش به ما یاد میدادن فکر کنیم. مهم نیست تومان چی میگه، تو فکر کن ببین چی میگه. تو فکر کن، تو اونورم اگه مخالفش هم کسی صحبت کنه به اون هم فکر کن. ببین فکر خیلی مهمه. تمام آدما باهوشن. کسی که فکر میکنه فقط خودش میفهمه، فقط خودش باهوشه، این جزء احمق ترینان. کاش کلمه احمق رو استفاده نمی‌کردم، دوباره استفاده کردم. آره، همه آدما باهوشن، همه ما مغز داریم، توانایی تفکر داریم، همه ما قدرت پردازش داریم، میتونیم فکر کنیم. نیازی نیست هیچ کس رو اونقدر بزرگ نکنید که تمام حرفاش رو بدون چون و چرا بپذیرید. هیچ کس. فقط خودت هستی که میتونی درست و غلط رو تشخیص بدی. اجازه نده کسی تأثیر زیادی روت بذاره، چون تأثیر پذیری که کاملا ناخودآگاهه و نمیشه جلوش رو گرفت. تأثیر زیادی نذار کسی بذار روی ذهنت. خودت فکر کن. ما کافیه به همین فکر کردن برسیم، تمام سختی‌ها تموم میشه، به یه جامعه فوق‌العاده‌ای دست پیدا می‌کنیم. امیدوارم همیشه خفن، قوی، توپ. مرسی، خداحافظ.